بچه‌مو کورونه نه بیا چند تا سراغ دارم تا بیا بیم اجاره وحشتناک سر فکرشو بکن اجاره واقعا وحشتناک رنگ داره مجبوری یه طوری خونه این مخماسه ایجاد آقا محمد خسته نبوی سلام داشت اما این همه بابا چه دیگه میشه بازی کنه این اون تختیلیشو برنو عوض شما یه خورده پین ناصر یه جفته ایست با نوی چند تا بانگاه یه هم چند جا پرس کردم اما یکی هونه نوشگاه و نادری خوشگاه همون غربی بی همی سر کوچه بونگا غربی به چند تا مشتری دارم زنگ زنم فقط و مال بوین که یا بینیشون هم به خاطر تو ای کار کن سر چون که اجارت وحشتناک بالایه حالا سیری بوسی هیچ اصلا اونه سیل داری دی بیا برم بیا برتا برم باید چه راست کنم بازم خواهشه رو میتونی خوب برای خود کوتاهیه باید میشه باشی اینجا شبیه بیچه خواهشه ندارم برتا
خیلی ممنون. ایتونه خیال واحد ماست. من بعضی چیزی استرس داشته. سهر سلام کن بیو نه بیو کار دارم چرا؟ با وجود همیشه افتخار کنم من؟ تیلتا بونه؟ چی تیلتا بونه گوی چنه باز نکن تیلتا باز باشه؟ نه قوله دارم نخواد دست بردارم اگر گوی چنه؟ هم باتون حالا حدس بزن روسری سریسی؟ آه؟ شاید روسری سی؟ نه بگو چرا سی؟ نه نه پیلان خنوری تلاوز بگو ده تیلتا باز کن یکی لباس خوشگل کسخیلی ما کلاش این خوب انتخاب کردم تامون نه یه پیرن خوشگل و سلیقه خوب انتخاب کردم خوشگل آقا همه؟ آره دستی نینی کوچولوی ما خوبه؟ این هم دیدید خوبه؟ دستی نینی فسخلی ما هتی که نده؟ چیز خوشگله؟ این مال نینی کوچولوی منه دیدید یه بازی کنیم؟ یه بازی کنیم فسخلی ما؟ ها؟ خب اینه برداری خب من زمان مرخصی بنام احتمال داره مرخصی بنام تو دست جامعه ما حالا سیکسی نبی چه باید زیسته دوست داشتم خب انتخاب خوشگله؟ یسی نینی کوچولوی ما نینی ما خوشحال نیستی تو؟ برای اونه بستر گاز آره نیخوانم چه خوردم نیخوام خیلی قشنگه و انگار یه طوریه اینقدر ذوق و شوق داری سی بچه؟ ها؟ بچه تی؟ ماسترهای بگو اینقدر خوشحالم فقط خواهم برقصم سی فسقلی حیف که قسمت نیم زندانم که اما امیدوارم اون موقع و ما بوم بینمش به لحظه ای که دنیا هست یا لازم به بچه تی؟ به چند روز خواهی چی نباید بگم بگو 100 تا بگو گل من هرچی دوست داری بگو ولی زاله نچردم هرچی بگی ما قبولی کنم به خاطر فسقلی بگو عزیزم هرچی دوست داری بگو ولی دیگه چی نگوی مچی که مچی نسر ها؟ سر خب ناشم بیارم بگم نترس اما من چی کردی من؟ ها؟ پسی گیروی؟ ها؟ چه ده؟ اتفاقی بس؟ بچه چه؟ سر بچه چه؟ ها؟ سر بچه چه؟ من بین رفت شوخی گیروی؟ شوخی نکنم خاطر دونی شوخیش هم قشنگ نیسته مثلا باور کن راز بگم بس تا سر خانیه که باور نکنی اصلا سلام تیل مکن سر تو چی کردی؟ هیچ کار نکردم بگو که شوخی کنی؟ باور که شوخی نکنم میدی چیره نیسته یعنی چی هیچ چیزی نیسته؟
بچه ادامه بین رفت سر با من شوخی سیدا شوخی نیکیم کاشکی شوخی بی کاش شوخی بی نیست راستی گم سیدا مکو بگو شوخی کنی ادام راستی گم بچه ما چوش کردی چرا شده خفه بابو بچه کونه نه بین رفت بچه بگو درو کنی سر بگو درو کنی درا نیکنم خفه بابو بچه ما کونه نه چو بچه کردی وطنو چوش کردی چو بچه کردی هی گوی خامرن یک کاری نه بکنی باور کن من هیچ کاری نکردم محسن من هیچ کاری نکردم سر بگو چی کردی سر بگو چه بچه مو کردی ادام خوش رو بین رفت خوش تو ببندم همیشه رازوری سهم بیدوید بلند کردم این رو بین رفت من نگم میخوا کار کنی ها من نگم میخوا کار کنی ها چه بچه مو کردی ود گم میخوا بره سر کار ود گم یا نگم ود گم یا نگم ود با بچه مو ها ود نگم میخوا کار کنی ود گم یا نگم ود گم میخوا بره سر کار ود گم یا نگم مجبور بیام برم نباید بری نباید بری سر کار فهمیسی؟ تو خود بیشتری کار واسه مو بگو نه؟ و تو نه جواب منه نه باور کن من هیچ کاری نکردم باور بکن من بعد نگم التماست کردم گم نره سر کار چقدر باید بگم بعد نره سر کار ها؟ چقدر باید گم من بعد نگم نره سر کار ها؟ و تو نه چی نش کردی بچه مادر با من البته توی بچه معلومه هیچ کاری نکردم تو به دستی کاری کردی باور بکن هیچ کاری نکردم تو به دستی کاری با اون لباسایی که مودی اون مورد چی بیان؟ همون شب بستری بیام خفه بابو خفه بابو زبطه من نابود کردی تو چه کردی سربان تو چه کردی قشنگ سین توضیح بده ببین سر قشنگ توضیح بده سی حماسه من نگوی که الان بمیگی اینه سر خواستم باید بگم دیگه کار باید بگوی حماسه باید سین بگوی باید بگوی قشنگ سین توضیح بده چه بچه کردی سکن سی و مکن سهر با خودم هیچ کاری نکردم مادر خرجی کنم مادر قشنگ بگو بچه ما چوش کردی بگو بچه ما چوش کردی سهر بگو چه بچه ما کردی سهر چه بچه ما من کردی هیچ کاری نکردم ما فقط بگو راستش چی فقط کردم خب بچه چطوری چه من گوه نلکی من کار سرکی نزمده بچه سیدم بگو راست بگو راست دیگه یعنی همینه همین تو داری دروی کنی بازم داری دروی کنی سیم بگو یعنی با کمربند سیاتی کنم بگو چه کردی با بچه‌مو بگو با بچه‌مو چه کردی وطنم چی کردم آمره این پرونده پزشکی شم پروندهشو بیا برو نه اره پرونده اینجوری بودی برو پرونده رو بیا سی بیا همین رو منتظرتم باید سیاه کنم با کمربند ما این همه ذوق شاقی کنم تو هیچی با ما نگی
داشت همه چی نوشته توشه کی پرستاره بی؟ دی محمد بی چی چطور کنی؟ آقا محسن راستی گم چیکنم درو چیکنم من راست گویم؟ آقا بیمارستان شهدا اتاق عمل خواستم مرد بگم خواهد یه مانه رو بی بر اثر ضربه این نوشت بر اثر ضربه اصلا تو بلند کردی بچه و بهرن سر اینی نوشته بر اثر ضربه بچه و بهرن چی تکر کنی؟ بگو چه بچه کردی؟ اینی نوشته بر اثر ضربه سوار داری بخون یه چی نوشته بر اثر ضربه بچه نبین بردی چوش کردی بچه نه بچه رو چوش کردی؟ جواب من بده چو بچه کردی؟ چو بچه من کردی؟ چو بچه کردی تا سیاه نکردم میگو بچه بر اثر ضربه نوشته جواب من بده جواب من بده بچه من چوش کردی؟ بچه من چوش کردی؟ جواب من بده بچه من چوش کردی و یا نه سیاه کنم جواب من بده این نوشته بر اثر ضربه بچه من چوش کردی؟ سر بچه من چوش کردی؟ سکن جلوات فایل نداره بچه من چوش کردی؟ یعنی دیگه مخوام بچه نمه بردم ضربت چنه؟ این ضربت چنه؟ بر اثر ضربه که تو من بلوی بلند جنوبی یعنی بلوک بده سرش سکن بازم دروی کنی هیچ وقتی داری نیبو سکن الان رمته همون رو صاحب کن اوری که کار کردن دوربین داره فقط وای به حالت که درو کرده بود واسی دونی چی باید کنم الان رم همون رو فقط وای به حالت که اینو درو کرده بود واسه مت شو باید بکنم بیا دوباره ها چته بگو الان رم اورو سیدمو کسر فقط وای به حالی که درو کرده بود اون دوربینه نگم چک کنم حالی که درو کرده بود روزگارت سیاه کردم ای وای واقعا تو نزاید تو داری چی کن نه گربه اونم دیدیم خبر
یه زرچپویی بود دوباره داری بگاه دیگه خود بتنه کشتی نه تقصیر خوش بخواه سی چه درای کنی؟ آه؟ سی چه درای کنی؟ سی چه درای کنی سهر؟ سیما بگو سی چه درای کنی؟ سیلمو کن تا نورداشتم بردم تا بیمارستان تو خود بلانه بسر بچه ما بردی پیایی که اصلا درای کنی کار سنگین انجام نیار سیما سهر این بچه بر اثر ضربه خود ضربه به بچه موزی بری سامن بیمارستان تو خود بچه من کشتی بری پا منم بری سپا بری سپا تا نکشتم بری پا بری سهر بری اصلا ما الان هیچی حالی میگو فقط بری سپا بری سپا بری سپا منم بری سپا بری سپا تا نکشتم یک ببین تا 3 شما رو بلنده بود یعنی 30 تکر من 1 2 3 بری پا بری چهارتون کشتم بود بری سفر بیمارستان بری سفر بچه ها بچه می کردی تو بچه من کشتی بری سفر سیکونی کشمته میدم بری سفر دیگه بری سفر بری سفر بری سفر چو بچه ما کردی سیکون تو خود هموسه هم هی گویی بچه نونو میگیره اونیه چیه بلای سر بچه ما بردی واقعا بگم مستی خاطره و بچه هر کاری چردم بچه نیست این بچه نه که می بیمارستان تاییدش کسی مسلط چرا سیم بگو چه کردی سهر این ضربت چنه بچه زی سری بچه بطه نام جواب منه بده من هیچ کاری نکردم سهر من هیچ گناهی ندارم بخواه سهر چوا بچه میکرد تا حلیل نظرم سیاد نکردم بگو 1 بگو چه کردی با بچه ما خیلی دوست داری بدونی؟ حالا فهمیدم خود بدونم خفه بابو تو بچه بدن کشتی خفه بابو تا نظرم بی سره چوا بچه کردی خود بچه کارت بچه بدن کشت ما چی کردم؟ من تحصیل کارم ما چی کردم؟ بگو چی کردم سهر بگو چه کردم تا سیاه نکردم چوا بچه کردی؟ تا آروم بوده بگم بگو میترم آروم بگو چوا بچه میکنم خیلی بگم سیاش دردینی خود چه کردی خان بدونم بچه غلطی کردی چه کردی؟ مثلا تو اول قالم بود چیز کاری نکنی سهر بگم تو چه کردی که قال بر بدم چوا بچه میکنم دوباره یه شرطه نیاری بیدیم سهر چوا بچه ما کردی میخوام بدونم چه گل خواهدی چه کردی بگو بگو چوا بچه میکردی نیترم دخو من بگیرم بگو چه کردی کار شهینه چه؟ کار شهینه شهین؟ من بنام بکار چه کردک؟ شهین چه کردک؟ امروز اول تو رفتی زندان چند رو بعد اومدم میره با هم جر کردیم همون روز خیلی ریزی کردم بعد چند سیچه ماما نگویی سیچه نگویی کاره که شهین سبا ما بگو سیچه نگویی شهینی کاره که اینو چه من جون مای خان
شهید چه جون میخوا و چه زید؟ میره لن نازه مجر هلا چه بینی بی اون روز بعد چند روزش بعد شدید برو بی اصلا سر کردیم بیشتر شدید و بی سرت چه کردی سریش؟ مثلا اون رو ضربه خبرس و ضربه چنو بی شهید آخه نخواست منه بزنه تهلن نانش که بار دارم مصیبت من جان گفت دوباره نرایش سرده بیاری بینیم از قضیه خود ایمان داریم یا سر مثل بدتری بوی موسه منم بوا موسه شهید و ایمان همیشه سرزمین پاکشون میکنن حسن بیا بشید برو خواهد باید بطرش نکن شهید و ایمان سرزمین نباید بمنه برای حسن خواهد بطرش نباید شهید نباید سرزمین بمنه حسن ما فعلا یه مشکل جفتری داریم وجودش خفه بود خواهی نمیار بنیستر خدا بطری بویه اصلا نیست یا او خشم سیکون وجود شهید سرزمین پاکی کنه واسه شیر ماره آقا محسن آقا محسن آقا محسن آقا محسن این بدبخت ها بیان با مرای بلای واسر میان